بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما همراهان همیشگی شبکه جهانی امام حسین علیه السلام. بار دیگر از استدیو بین الحرمین در کربلای معلا در خدمت شما دوستان و همراهان عزیز هستیم با یکی دیگر از برنامه‌های سرزمین عشق. همونطور که مستحضر هستید، موضوعی رو که در این دهه در خدمت شما دوستان و یاران همیشگی هستیم شرح فقراتی از زیارت عاشورا هست به کلام استاد ارجمند جناب آقای شیخ علی صحت. حضرت استاد عرض سلام و ادب دارم خدمت شما، قبول باشه زیارت هاتون. اگر سلام علیکی هست با بندگان در خدمت شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. منم حضور شما و همه همکاران زحمتکش شما و همه بینندگان محترم عرض سلام دارم. خدا انشالله به همه شون توفیق ادای وظیفه نسبت به ساحت مقدس آقای امام حسین علیه السلام عنایت کنند. سلامت باشید. همونطور که دیشب وعده کردیم، قاعدتاً باید دوستان زیارت جامعه رو مطالعه کرده باشند و آماده شنیدن شرح زیارت عاشورا باشند. و از اونجایی که میدونم دلها داره تو سینه ها میتپه برای عرض ادب و سلام به صورت مستقیم و زنده خدمت حضرت ارباب، وضو ساختن، دلهاشون آماده هست و منتظر هستن که ما و شما به نیابت از دوستان و از این قاب تلویزیون شبکه امام حسین به صورت زنده و مستقیم خدمت حضرت ارباب و ارباب وفا و صفا حضرت ابوالفضل عرض سلام و ادب کنیم. در خدمت شما هستیم، با ما همراه باشید. السلام علیک یا ابا عبدالله الحسین و علی الارواح التي حلت بفنائک. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا أخ المواصي للحسين عليه السلام. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين علیهم السلام و رحمت الله و برکاته. خب زیارتتون قبول باشه دوستان. انشاءالله که وقتی که با این دلهای پاک و قطعاً چشمان اشکبار در مصیبت حضرت ابا عبدالله دعا میکنید و سلام عرض میکنید خدمت حضرت ارباب، ما را هم دعا بفرمایید. همونطور که مستحضر هستید، در شبهای گذشته در رابطه با زیارت عاشورا چیستی و مفاهیم و تمامی ابعاد و مقدمات مرتبط با زیارت عاشورا مفصلاً گفتگو شد. در ادامه در رابطه با کلمه سلام، اهمیت کلمه سلام و باز هم در ادامه جمله شریف السلام علیک یا ابا عبدالله گفتگو، تشریح و تفسیر شد. امشب جناب استاد از کدام قسمت های زیارت عاشورا برای ما مطلب آماده کردید؟ چون که میدونیم اگر بخوایم تمام زیارت عاشورا رو تفسیر کنیم، نه زبان توانایی گفتن داره، نه وقت اجازه میده، نه گوشها آمادگی شنیدن داره. زیارت زیارتی هست که هم مأثور است و هم از جانب خداوند متعال به عنوان حدیث قدسی نازل شده، لذا تفسیر این زیارت عاشورا کار هر کسی جز شاید بگم خود خداوند نباشه. اما به قدر توان وارد دریای بیکران این حدیث شریف میشیم و آنچه که در توانمون هست میگیم و امیدواریم که مورد قبول هم واقع بشه.
بفرمایید از کدام قسمت زیارت عاشورا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لنا عداهم. همونطوری که کراراً شما اشاره کردید، فقراتی و جملاتی از زیارت عاشورا مورد توجه و تفسیر قرار میگیره در این برنامه، چون اگر بخوایم همه زیارت عاشورا را تفسیر کنیم نه یک دهه بلکه ماها وقت لازم داره که روی کلمات این زیارت صحبت بشه. اما بالاخره یک سری جملاتی است که در میان مردم دارای حساسیت توجه بیشتری به اینها می شود. همینا را ما با سلیقه خودمون، با سلیقه جنابعالی انتخاب میکنیم و عرض میکنیم. امشب هم کلمه السلام علیک یا سار الله و ابن صالح و الوتر المعتور عرض میکنیم. البته پیوستگی بحث به این کیفیتی که ما گفتیم یا ابا عبدالله شرح داده شد، جملات بسیار عمیق و مهمی وجود داره که ما فرصت نداریم. السلام علیک یا ابن رسول الله، یعنی به فرمای شما که کرارم می فرمایید خدا این زیارت را انشاء کرده است، در حقیقت خدا داره میگه ای مردم، این پسر پیغمبر بود، طبق آیه مباهله، طبق احادیث، طبق اینکه خود پیامبر گرامی اسلام می‌فرمود الحسن و الحسین ابنای، الحسن و الحسین سبتا نبی رحمه، فرزندان پیغمبر هستند، فرمود لکل نبی عصبتون و عصبتی من علی علیه السلام، فرمود هر پیغمبری نسلی دارد، وارثی دارد، نسل من از علی ابن ابی طالب و فاطمه است. ابن امیر المؤمنین، این فرزند امیر المؤمنین است که هیچ کسی در عالم حق ندارد لفظ امیر المؤمنین را بر خودش به کار ببرد، مقید و منحصر به امیر المؤمنین. بعد و ابن سید الوسیین، ای امت اسلامی که شما معتقد هستید تمام پیامبران وصی داشتند، چرا پیغمبر اسلام وصی نداشته باشه؟ اینا همش فرهنگ سازی است تو این زیارت عاشورا. ولی یک کلمه میگه السلام علیکم یا ابا عبدالله حسین تامش، داره میگه و ابن سید الوسیین، نه تنها پیغمبر اسلام باید وصی داشته باشه بلکه وصی او سید الوسیینه، ابن فاطمه تا سیدت نساء العالمین. بعد میگوییم السلام علیک یا سار الله و ابن صالح و الوتر المعتور. حالا من معنایی که در میان بعضی از مردم رایج هست عرض کنم تا به حقیقت لغت سار برسیم. یعنی سلام بر تو ای خون خدا، سلام بر تو ای فرزند خون خدا، و الوتر المعتور، سلام بر تو یگانه‌ای که همتایی نداری. این در ظاهر ترجمه ایست که در ذهن مردم شایع است، اما ما اگر بخوایم دقت کنیم کلمه سار آقای توکلی در حقیقت به معنای نفس خون نیامده. در کتاب‌های لغت سار به معنای خونخواه آمده، یک، به معنای خونبها آمده، به معنای خون طلب شده آمده، به معنای صاحب خون آمده. حالا اشکالی نداره، چون بعضی از بزرگان
زیاد تاکید نکردن که این معنا ذکر نشه. سار الله به معنای خون هم که باشه اشکال نداره، باز نهایتا همش به یک حقیقت برمیگرد. ولذا ما از همین کلمه رائج در میان مردم شروع کنیم. عرض کردم که در کتاب های لغت و تفسیر و کلام به این معنا نیست، اما بالاخره یک معنایی است که در میان مردم و از هان جا افتاد. خب ببخشید، اگر در کتب لغت و لغت شناسی سار به معنای خون نیومده، چرا پس در بین مردم به عنوان خون معنا میشه؟ همین مبناش از کجا هست؟ خود این مسئله است که نشون میده که احتمالا به معنای خون هم آمده. حتی صاحب شفاء الصدور می نویسد که ادعی قائل هستن که معنای دم هم آمده به معنای خون. ما برای این که بحث که می کنیم به کسی اعتراض نکنه که آقا شما برخلاف روش اهل لغت آمدید سار را معنا کردید، ما داریم همه جوانب را می گیریم که مورد ایراد بحث قرار نگیره. حالا اینی که بالاخره رایج در میان مردم، السلام علیک یا سار الله، خون خدا یا خون ریخته خدا یا خونی که خدا طالب اوست یا خونی که خونخواه هست اوست، از همه مهمتر خونبهای این خونبها یعنی دیه دیگه، درسته؟ بله. حالا میایم اینا رو توضیح میدیم. خب دیه یه هر کسی که باشه، مثلا دیه 1000 دیناره دیگه، 1000 مثقال طلاست. دیه خدمت شما عرض کنم که 1000 گوسفنده، خدمت عرض کنم که امثال اینها، 100 شتره یا 100 شتر، امثال اینا که به عنوان دیه ذکر شد، این خونبهاست. اما خونبهای امام حسین تنها اینا نیست، خود خدا خونبهاش. یکی از معانی که برای سار شده خونبها، یعنی غیر از خدا کسی همتراز قیمت این خون نیست. السلام علیکم یا سار الله، بالاخره ما در قرآن یک سلسله صفاتی برای خدا داریم، نسبت ها و اضافه هایی برای خداوند در قرآن وجود داره که اینها تعبیر می شود به عنوان نسبت های مجازی. مثلا ما در قرآن مجید روح خدا داریم. محمد ابن مسلم از امام باقر علیه السلام سوال کرد از معنای این آیه، فاذا سویته و نفخت من روحی فقعوا له ساجد، موقعی که من آراستم هیکل آدم ابوالبشر را و از روح خودم دمیدم در او، گفتم به ملائکه که بیفتید برای او سجده کنید. آیا خدا روح داره؟ یقینا نه. خدا یک حقیقت بسیطه، خدا مرکب نیست از روح و جسم، خدا واحد حقیقی احدی است که حتی صفات خدا را هم ما میگوییم صفات خدا ذات خداست. این برای فهم ماست، و الا خدا بیناست، خدا آگاهه، خدا شنواست، نه اینکه یک قدرت شنوایی داره که غیر از قدرت بینایی است. همش یک حقیقته، ان الله یسمع بما یرا و یرا بما یسمع، با همینی که میبیند با همون میشنود. یعنی در ذات خدا اضافه بر ذات چیز دیگری نیست به غیر از ماست. ماها یک حقیقت وجودیه داریم
بینایی اضافه میشه، ممکنه بینایی از ما سلب بشه، شنوایی ممکنه از ما سلب بشه، اینا چیزای اضافه شده بر ما. ولی در ذات خدا، صفات خدا عین ذات خداست. این اعتقاد فروزان شیعه است. شیعه در این باب تمام مکتبها را در نوردیده، یعنی در توحید به جایی رسیده که امیرالمؤمنین علی علیه السلام آخرین کلام را فرموده، فرمود و کمال الاخلاص له نفی الصفات. کاملترین شناخت خدا و اخلاص خدا است که صفتی را به خدا نسبت ندی، چون نسبت دادن معلومی صفت غیر از خداست، این دوئیت به وجود آمد. که برادر میفرماید اصلا صفتی برای خدا ذکر نکن، حالا که میخوای ذکر کنی همون صفاتی که در قرآن آمده، اونم برای فهم ماست. آنچه میگویم به قدر فهم توست، مردم من در حسرت فهم درست. خب این بحث اعتقادی است. حالا بد نیست که اینجا ما اینو بگیم که ما در باب خدمت نز کنم که شناخت خدا برخلاف مذاهب دیگر قائل به ترکیب نیستیم، قائل به جسمانیت نیستیم، ولی در حقیقت ما با فرقه های دیگر اسلامی کاملا اختلاف داریم، اختلافی که ما در مقابل دشمن یه جبهه سیاسی داریم، اون بحث جلادگانه است، اما از توحید شروع کرده تا وضو ما اختلاف داریم. درست. این اختلاف باید هم باشه، هر مذهبی این آقا معتقده. بنابراین اگر ما بیاییم بگیم آقا ما اختلافی نداریم، این یک چیزیست که تعارفیه، هر کی میخواد بگه. ما از توحید گرفته تا بره برنامه حج تا نماز با هم اختلاف داریم، اونا یک عقیده دارن ما یک عقیده داریم، این چه اصراری است که بگیم مثلا اختلاف نداریم؟ خود این اختلاف تکامل بهش میاره، خود این که باقا این مذهبش اینطوریه در باب این که میگه خدا جسمه، خدا سوار، خیلی معذرت میخوام، بله. عقاید سوار بل اولاغ میشه میاد پشت اونها، شیعه هم به این معتقده. اینقدر فکر نمی‌کنن خدایی که میاد رو زمین پس اهل آسمون‌ها بی خدا چیکار می‌کنن؟ بله، بی خدا چیکار؟ خدایی که رو آسمون‌ها است پس اهل زمین بی خدا چیکار می‌کنن؟ این خدا به احتیاج مکان داره، محتاج شد. چه بساط برای اولاغ خدا هم یونجه می‌ریختن رو پشت بونش. بله، در مثال اولاغ خدا شب تا صبح گرسنه نمونه. حالا این آقایی که اصرار می‌کنه ما اختلاف نداریم، برادر شما با هم دیگه متحد باشید در مقابل دشمن مشترک. بله، قطعاً در مقابل دشمن مشترک متحدیم. بله، خب اینا رو چیکارش کنیم؟ ولی این بحث‌های اعتقادی را نمیتونید با زور تحمیل کنید که ما اختلاف نداریم. و به قول فرمایش شما همین اختلافا باعث پویایی میشه. باعث پویایی میشه. من میخوام بگم این کوتاه فکری است که بعضیا خیال میکنن که اگر این حرفا رو بزنیم یک اتحاد حاصل میشه. آقا بحث‌های فقهی، بحث‌های نظری در باب توحید، در باب فقه جای خودش، متحد شدن در مقابل دشمن مشترک هم حرف دیگری. چه بسا ما بین علمای خودمون هم اختلاف نظر و فتاوا هم بله. داریم. پس این که دیگه چیز بدیهی هست، مشکلی نداره. بله، مشکلی نداره. اسلام نباید در این باب کرد. بله. در هر صورت مقصود این است که این نسبت هایی که ما میدهیم به خداوند متعال، مثلا از همینجا که شروع کردیم عرض کرد این که میفرماید نفخت و فیه من روحی، من از روح خودم دمیدم. آقا امام باقر علیه السلام فرمود از روح ها متحرکن کردی، روح متحرکه مثل باد. این آقایون فلاسفه که عرض کردم اختلاف همه جا وجود داره، میان فلاسفه شیعه هم اختلاف وجود داره، یعنی اون میگه عقل مجرده، درست؟ روح مجرده، فیلسوف شیعه میگه، ولی میگیم آقا نه، ما مجردی غیر از پروردگار متعال نداریم که، مجرد فقط اوست، ما بقی مرکبه، حتی این هوا مرکبه. شما بهتر میدونیم، ما این اصطلاحات رو که بلد نیستیم، خود هوا همه چی ترکیب است، حتی هسته اتم و هسته مرکزیش هم باز مرکبه. بنابراین این بیان امام باقر فرمود
الروح متحرکن کردی و هو مشتق من الری، روح مشتق از ری، لانه متناد متجانس مع الری، چون روح یک نسیم به اصطلاح لطیفتر از باده، خیلی راحت، یک حقیقت لطیفتر از هواست. بعد فرمود انما استفاه الله و نسبه الیه لشرافته، خدا که میگه روح دمیدم، خدا مثل بعضی از این آقایونی که وحدت وجودی هستن، اینا فورا به این آیه میچسبن، میگیم آقا امام باقر فرمود که و نفخت فیه من روحی، این به خاطر این که خداوند این روح را که در آدم دمید استفا کرد، انتخاب کرد و اینو نسبت به خودش داد برای تشریف و تفصیل این روح، نه اینکه خدا روحی داشته باشه. بنابراین خدا در قرآن روح داره، اما این جنبه تشریفی داره. گاهی خدا در قرآن مجید خانه داره، و از بوعنا لابراهیم مکان البیت الا تشرک بی شیئا و تهر بیتی للطائفین و القائمین و رکع السجود، ابراهیم خانه مرا پاک کن از بت‌ها و شرک‌ها. خدا که جا نداره، مکان نداره، از باب شرافته. گاهی خدا روزگاران را، روزها را به خودش نسبت میده، میفرماید لقد ارسلنا موسی بآیاتنا ان اخرج قومک من الظلمات الى النور و ذکرهم به ایام الله، ایام خدا، روزهای خدا که در روایت داریم روزهای خدا سه روزه، روز مرگ، روز قیامت، روز ظهور امام زمان علیه السلام، ثلاثه من ایام الله، اینها ایام خداست که نمت فذکرهم به ایام الله. گاهی خداوند متعال دست داره در قرآن، ید الله فوق ایدیهم غلت یدا بل یداه مفتوحتان غلت ایدیهم، گوش و چشم هم داره خدا. بله؟ گوش و چشم هم داره، گوش هم داره خدا. همونایی که قائل هستن خدا با اولاق میاد رو زمین، برای خدا گوش و چشم و دست و پا، اونا واقعا داری قرآن تشریفاتیه، اینا همش نسبتهاییست که خداوند جنبم داره. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم من قبل ان یأتیکم العذاب بغتة و انتم لا تشعرون ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فردت فی جنب الله و ان کنت من الساخرین، که روز قیامت انسان هایی که تو این دنیا گمراه شدن میگوین ای حسرت در پهلوی خدا بودیم، نشسته بودیم، متوجه نشد. تمام اینا نسبت هایی است که داده میشه از باب تشریف. و الا همین جنب الله کیه؟ همین جنب الله امیرالمؤمنین علیه السلام. در روایت داریم ان تقول النفس، اونهایی که بعد از پیغمبر مقام امیرالمؤمنین را از دستش گرفتن، این تفسیر شده به اونها، میگن ای وای بر ما، در کنار خدا بودیم، جنب خدا، علی ابن ابی طالب مقام او را غصب کردیم، چه عذابی است که برای خودمون فراهم کردیم. فرمود انا جنب الله، جنب خدا من هستم. یا ما حدیث داریم که مروان ابن سبا میگوید امام صادق علیه السلام فرمود که ان الله خلقنا فاحسن خلقنا و صورنا فاحسن صورنا نحن عین الله الناظر نحن لسانه الناطق نحن ید الله المبسوطه بالرحمه والرحمه، فرمود ما هستیم زبان خدا، ما هستیم چشم نظارگر خدا، ما هستیم دست خدا، ما هستیم پهلوی خدا. یعنی این صفاتی که ما ذکر میکنیم در وجود 14 معصوم تجلی کرده. و بعد فرمود بنا
اسمرت الاشجار، به واسطه ما درخت ها میوه میده. تا نور ولایت نتابه هسته اتم حرکت نمی کنه، اون دانه از دل زمین نمی روید. به یمنهی روز قلبرا، به یمنهی روز قلبرا، به وجودهی ثبتت الارض و بسن. تمام اینا از نور ولایته. میگه آقا شما اینقدر اغراق میکنید، میگیم بابا موقعی که نیرویی در این حبه و دانه نباشه این نیرو چیه؟ خدا که نیست، خدا که نمیاد جسم بشه. این نیرو واسطه فیضی است که از جانب خدا میرسه. اون 14 معصومه فرمود میوه ها به ولایت ما میرسند، کامل میشن. و بنا عبد الله، خدا هم به واسطه ما عبادت میشه. لولانا ما عرف الله، اگر ما نبودیم خدا شناخته نمیشه. حالا من وقت رو گرفتم این مداری ببخشید، برای خوب بود، برای نکات لازم بود، مطالب قشنگ برای این که ما از اینجا برسیم به سال الله. بله. خدا چشم داره، گوش داره، به قول فرمای شما خدای متعال گوش داره، در اذن الله الواحد قرآن داریم، سمیع بصیر، بصیر داریم، بینایی داره. چرا خون نداشته باشه؟ یه پیکره که حالا برش همه چی گوشتیم، خون نباید داشته باشه. و البته همه اینا جنبه تشریفات داره، تشریفات داره، از کنیم خدا مجدده. بله. نسبت تشریفیه، نسبت اضافیه، مثل خانه خدا کعبه. خدا کعبه، خدا که خانه نداره، ولی این از باب احترام به این خانه هست. حالا از این مرحله که ما میاییم میرسیم به سال الله، اینجا دیگه قوقاییست که به آقای امام حسین میگن سال الله. یعنی اگر ما نعوذ بالله پیکری برای خدا قائل بشیم، که قائل نیستیم، پیکر خدا دین خداست، پیکر خدا آیینیست که انبیا بردن. این پیکر جای توکلی خون نداشته باشه فایده ای نداره. خون نباشه از جریان بیفته طرف میمیره، یه رگ بسته بشه، خون عرض گرکت خیلی تنومند جوان، اما خون بند میاد تمام میشه. و رضا اون خون ساری و جاری در این پیکر خدا، منظور از پیکر خدا دین خدا، آیین خدا، نظام خلقت، نظام خلقت، این احتیاج به خون داره. خونش هم آقا ابا عبدالله حسین علیه السلام است. یه معنایی که خب عرض کردم، ان قتل الحسین علیه السلام حرارتون فی قلوب المؤمنین لن تبرد ابدا. ابدا بله، خون امام حسین علیه السلام با جاری و ساری باشه، خود حرارت داشته باشه، گرما داشته باشه، غلیان داشته باشه. لذا این عزا همیشه باید برپا باشه، همیشه باید با حرارت و با شور و شوق باشه تا بتونه نظام خلقت بچرخه، اصلا زنده بمونه. این قضیه میفهم. خب حالا این سار اللهی که ما میگیم السلام علیکی یا سار الله، این گفتیم معنایست که در میان مردم چون رایجه. خواستیم این مقدار درباره این صحبت کنیم تا برسیم به معانی اصلی لغتش. یکی از معانی خونخواهه، یعنی خونخواه امام حسین که اینجا میگن سار، یک تعبیر فنیست که میگم معنای مستری داره، اضافه که بشه به صورت مفعول یعنی خون طلب شده از طرف خدا. خونخواه امام حسین در عالم خداست، خدا باید خونخواه ابا عبدالله باشه، هم در این دنیا هم در قیامت، چون این خون خیلی عظمت داره. اولا خون شهید خیلی عظمت داره. سوال کرد ابوبصیر از امام صادق علیه السلام، ایل جهاد افضل، کدامین جهاد بهترین جهاد؟ فرمود من اغر جواده و اریق دمعه، بهترین جهاد این است که اسبش هم پی کنن، خونشو بریزن. این دیگه مرحله کامله، فوق کل ذی بر، برون حتی یقتل فی سبیل،
خون ارزش داره، خون شهید، که فرمود ما فوق هر نیکی نیکی وجود داره تا انسان در راه خدا کشته بشه. لیس فوقها بردون، دیگه بالاتر از اون بردی و نیکی و نیکویی نیست. این خون شهید که پیغمبر فرمود اول قطره من دم شهید مغفور له، اولین قطره‌ای که از خون شهید ریخته میشه آمرزیده شده است. خب سید الشهدا چی؟ سید شهدای اولین و آخرین، از انبیا و مرسلین، این شهیدی که تاج سر شهیدان عالمه، از زکریا، از یحیی گرفته تا بره به شهدای دیگه. اصلا اینها برای چی آمدن شهید شده یحیی؟ شما نگاه کنید موقعی که زکریا اولاد نداره، در سن پیریه، شاید هم حدود 120 سال داشت، اما آخرای عمرش گفت که رب حبلی ذریتن طیبتن انک سمیع الدعا، خدای من دیگه پیر شدم، یه پسری من بده. پسر برای چی میخواد دیگه در پیری؟ چون جبرئیل آمد از طرف ملائکه برای انبیا کلاس میذاشته، برای معرفت به مقام محمد و آل محمد هست. نام پنج تن را که بر زبان جاری کرد گفت که الهی چه حسابی است نام پیغمبر را که شنیدم؟ این جلا انی و سردی انی، خوشحال شدم، غم و غصه‌ام برطرف شد. نام پیغمبر اینطوری، نام علی ابن ابی طالب، نام فاطمه، نام حسن. اما خدایا در این نام پنجمی چه رمزی بود؟ تا من آشنا شدم بر زبان جاری کردم، اشک دیدم جاری شد، غم دلم را گرفت. خداوند متعال به زکریا نازل کرد کاف ها یا این صاد ذکر و رحمت رب که عبده زکریا. اصلا این کاف ها و یا و این صاد با زکریا چه نسبت داره؟ اینا رو باید ائمه امام زمان فرمود مناسبتش این بود که جناب زکریا گفت خدای حالا که اینطوری دل پیغمبر آخر از زمان به درد میاد، میخوام یه پسری به من بده توی این پیری، اینم مثل حسین کشته بشه. خداوند یحیی را داد، یحیی برای تأسیه به مظلومیت امام حسین کشته شد، ولذا امام حسین علیه السلام از مکه که خارج شد، امام زین العابدین میگه بابام در منزلها که پیاده میشد سوار میشد یاد میکرد از زکریا، از یحیی، و میگفت این من حوان دنیا، از پستی دنیا این است که سر یحیی را بریدن. یحیی برای اینکه در مصیبت امام حسین شریک بشه آمد این دنیا، در همون دوران جوانی هم سرش رو بریدن، به یک بقی و ستمکاری به رسم هدیه بردن، در تش گذاشتن مثل آقای امام حسین است. یه نکته‌ای به ذهنم اومد، ما الان اگر سینه میزنیم، اگر مشکی میپوشیم، اگر عزاداری‌های مختلف رو و شعائر رو زنده نگه می‌داریم، سعی می‌کنیم و عرض ادب می‌کنیم، ناظر به گذشته هست. چون 1400 سال پیش کربلایی با اون تفاصیل و اون کیفیات اتفاق افتاد، امروز ما انواع قسمت‌ها و انواع عزاداری‌ها رو داریم و شکل‌های مختلف عزاداری. از خصوصیات امام حسین علیه السلام شاید بشه این گفت که ائمه و انبیاء پیش از اسلام هم برای امام حسین علیه السلام عزاداری کردن، یعنی اتفاقات تاریخی وقتی به امام حسین میرسه ناظر به آینده هم هست. در کل وقایع تاریخی همه چی به گذشته برمیگرده، هیچ کدوم به آینده بر نمیگرده. بگیم آقا قرار یه موقع هیتلر بیاد فلان جنایت رو انجام بده، پس حالا ما این کار رو انجام، قرار آینده ای باشه نمیدونم فلان جنگ انجام بشه پس ما حالا، ولی میبینیم به امام حسین علیه السلام که میرسه انقدر این مصیبت بزرگ هست و عظمت داره
که حتی گذشتگان، یعنی کسایی که قبل از امام حسین هم هستند، به واسطه اینکه در آینده قرار کربلای اتفاق بیفته و در آینده قرار هست پسر پیغمبر خاتم در کربلا مصیبتی برش وارد بشه و شهید بشه و خونی ازش ریخته بشه، اونها هم مجروح میشن، اونها هم مواسات میکنن، مواسات با ابا عبدالله. مواسات اصولا به گذشته برمیگرده نه به آینده، ولی برای امام حسین علیه السلام به آینده هم صدق میکنه. ولی باب است در روایات که اصلا انبیا آمدن کربلا و خون بدنشون جاری شد. از حضرت آدم علیه السلام یه فصلیه در کتاب های حدیث در بهار و الانوار که مثلا حضرت آدم که آمد کربلا وارد شد، یک سنگی این پاشنه پایش رو برید، خون فواره کرد. حضرت آدم گفت الهی احدث ذنب آخر، گناه دیگری باز، خطای دیگری به من سر زد. خطاب نرسید یا آدم نخید، ولیکن جرا دمو که این که فرمودید برای آین موافقتن لدم الحسین ابن نبی آخر الزمان، خون از بدن تو جاری شد برای اینکه موافقت و مواسات کرده باشی با خون پسر پیغمبر آخر الزمان که در این زمین ریخته میشه. بعد حضرت ابراهیم آمد از بالای اسب اومد پیشانی شکافت. خطاب رسید که نگران نباش، اینجا خون حسین ریخته شده، ریخته میشود، باید خون تو هم ریخته بشه. که اینا احادیث مفصل، حالا فرصت ما نداریم در این باب بحث کنیم. همین مقداری که ما میگوییم السلام علیک یا سال الله و ابن ساره، هم امام حسین سال الله و هم امیر المؤمنین هر دوش سال الله هم. سال الله پسر سال الله، چون این در میان ائمه 14 معصوم همشون شهید هستند دیگه، در این بحثی نیست. فرمود ما منا الا مقتول شهید، امام رضا علیه السلام. امام حسن مجتبی فرمود ما منا الا مسموم او مقتول بالسيف، اما اونی که با شمشیر شهید شد علی علیه السلام و آقا امام حسین علیه السلام. که حدیث داریم این سرخی آسمان که در صبح و در عصر پیدا میشه، این یادگار این دوتا سرخی خون این سال و ابن ساره. کنت مثل شعرهایی که اینا به اصطلاح اصلا معتقد به دین نبودن دیگه، مثل ابوالعلای معری که او میگوید و علی الافق من دماء الشهیدین علی و نجده الشاهدانی و هما فی اواخر اللیل فجران و فی اولیهما شفقانی. میگوید در افق دو تا سرخی وجود داشت، سرخی صبحگاهان نشانه خون فرق علی ابن ابی طالب، سرخی دم مغرب نشانه خون گلوی پسر زهرا ابا عبدالله حسین علیه السلامه. یعنی اینطور نیست که ما خیال کنیم یه خونی ریخته شده، خدا ولکن نیستش، خدا هم مثل ما نیست که بگیم آره محرمی عزاداری، خدا ولکن نیست، این خون دنبالش گرفته، خون خواهش خداست. حالا اتفاقا همین هم میخوام در یه سوال بپرسم، اگر دیدید که سوال من بی جا هست یا طول و تفسیر داره جوابش، بذاریم برای یه شب دیگه، ولی میخوام این سوالو بپرسم ولی تو قسمت بعد برنامه. همونطور که مستحضر هستید و بینندگان هم، البته ایام شب و روزی که درش سپری میکنیم یکی از تاریک ترین روزهای تاریخه، یکی از روزهایی که واقعا زمین و آسمان شاید براش خون گریه میکنه و اون بی‌حرمتی هست که به حرمین شریفین سامرا انجام شد و بار دیگر دل شیعه رو داغدار کرد، دلهای سیاهی که جسارت کردن به سامر را و اون حرمین شریفین رو مورد تعرض قرار دادن. ضمن عرض تسلیت از به تمامی شما بینندگان عزیز و صد البته حضرت ولی عصر ارواح الافدا، میان برنامه آماده شده با همین موضوع ببینیم و برگردیم در رابطه با این
ابصار الله، من کار دارم، سوال دارم. در خدمت شما هستیم بعد از میان برنامه. خون به قلب مصطفی شد، خون به قلب مصطفی شد، حشر کبرا سامرا شد، یا امام زمان آجرک الله. تسلیت تسلیت بقیت الله، یا امام زمان آجرک الله. تسلیت تسلیت بقیت الله. کوتاه کن کلام، بماند بقیه‌اش. کوتاه کن کلام، بماند بقیه‌اش. مرده است احترام، بماند بقیه‌اش. از تیرهای هرمله یک تیر مانده بود، آن هم نشد حرام، بماند بقیه‌اش. هر کس که زخمی از علی و ذوالفقار داشت، آمد به انتقام، بماند بقیه‌اش. شمشیرها تمام شد و شد نیزه ها تمام، شد سنگ ها تمام، بماند بقیه‌اش. گویا هنوز باور زینب نمی شود بر سینه امام، لا اله الا الله، بماند بقیه‌اش. راحت شد از حسین همین که خیالشان، راحت شد از حسین همین که خیالشان، شد نوبت خیام، بماند بقیه‌اش. از قتلگاه آمده شمر و زدامنش، خون علی‌الدوام، بماند بقیه‌اش. بر خاک خفته ای و مرا میبرد عدو، بر خاک خفته ای و مرا میبرد عدو، من میروم به شام، بماند بقیه‌اش. قصه به سر رسید و تازه شروع شد، شعرم نشد تمام، بماند بقیه‌اش. قصه به سر رسید و تازه شروع شد، شعرم نشد تمام، بماند بقیه‌اش. احسن طیب الله. مجدد عرض تسلیت و تعزیت دارم ایام سوگواری حضرت آقا ابا عبدالله الحسین علیه السلام و ایام جسارت به حرمین شریفین سامرا. حضرت استاد، در رابطه با سار الله و معنایی که به عنوان خونخواه امام حسین و منتقم خون امام حسین فرمودید که فقط خداوند خونخواه آقا ابا عبدالله هست، من به نظرم یه سوال میاد که میخوام محضرتون بپرسم، انشالله که اگر الان مجالش باشه جواب، اگر نه که جلسه بعد. اگر خونخواه امام حسین علیه السلام خداوند هست، پس این که مختار، جناب مختار رحمت الله علیه، بعد از امام حسین علیه السلام قیام میکنن به خونخواهی امام حسین با شعار یا لسارات الحسین، قیام جناب زید رو داریم، قیام توابین رو داریم، حتی
برسیم به این جایی که عین طالب و به دم مقتول به کربلا امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف خونخواهی میکنند. شاید بعضی ها سوال کنند آقا یه شخصیتی ولو هرچند بزرگ شهید شدن، کشته شدن، اسلام میگه آقا یه نفر شهید شد قصاص کنید دیگه شو بگید، آقا یعنی چه؟ هر بار یکی میرسه میگه آقا من خونخواهم، یا اینکه ما هم پاشیم الان خونخواهی کنیم، یا علی اون موقع شمشیر بود الان جست دست بگیریم، بسم الله پاشیم بریم خونخواهی. چی کار باید بکنیم؟ اگر خونخواه خداوند هست آیا بقیه قیام ها به خلاف بوده زیر سوال میره یا نه به حکمت بوده درست بوده؟ اگر بنا هست خداوند در روز قیامت خونخواهی کند، پس اینکه امام زمان هم خونخواهی میکنند این وجهش چیه؟ برای ما توضیح بفرمایید. بله خدمت کنم که اولا خونخواهی معصوم همون خونخواهی خداست، چون اینها آنچه که انجام میدن از جانب خداست، هیچ چیزی را از پیش خودشون انجام نمیدن. من یوت الله من یوت رسول فقط آن خدمت دست کنم که اطاعتشون، انتقام خونخواهیشون مال خداست، این بحث نیست چون اینا از جانب خدا هست. اما این سوالی که شما کردید اجازه بدید من در قسمت مثبتش بحث کنم. بالاخره در قسمت منفیش وارد بشیم باید بریم سراغ بحث های اختلافی. بالاخره مردم علاقمندن به جناب مختار، مردم شیعه به توابین، ما از جهت منفی اگر اجازه بدید وارد نشیم. بله. از جهت مثبت این که آیا خونخواهی امام حسین را چه کسی باید بکنه؟ شما ببینید این زیارت عاشورا را ما میخونیم دیگه، فقرات زیارت عاشورا را داریم توضیح میدیم، البته به مقدار اندیشه خودمون، ما کی هستیم که بتونیم زیارت عاشورا را شرح کنیم؟ به فرمایش شما این زیارت که بیان خداست، بنده کوچکترین طلبه چی میتونم بگم؟ ولیکن در زیارت عاشورا ما در دو جا داریم شرایط خونخواهی را به ما معین کرده. چرا باید خونخواهی بشه؟ خونیست که از ما ریخته شده، سرمایه ما بود آقای امام حسین. فراز اول فاسأل الله الذي اكرم مقامك واكرمني بك ان يرزقني طلب سارك مع امام منصور من اهل بيت محمد صلى الله عليه واله. خب این دیگه نظر خود من که نیست، نظر شما هم که نیست، این عین عبارت زیارت عاشورا است. کسی هم ایراد کنه نمیتونه ایراد کنه، من نظر خودم را نمیگم، شما هم سلیقه خودتون را نمیخواید بیان کنید. این زیارت عاشوراست، هر کی بحث داره با این فقره زیارت عاشورا بحث کنه. میگویم خدایا فاسأل الله الذي اکرم مقامك واکرمن بك، سوال میکنم از اون خدایی که ای حسین تو را گرامی داشته، من بیچاره را به خاطر تو گرامی داشته، کسی نبودیم که با نام او کس شدیم، قطره‌ای بودیم به دریا پیوستیم دریا شدیم. خب چی میخواییم؟ ان یرزقنی طلب سارک، این که حسین جان انتقام خون تو را، خونخواهی تو را بکنیم با کی؟ عرض کردم من قسمت منفیش وارد نمیشم چون حساسیت ایجاد خواهند کرد. بذارید همه قسمت مثبتاتش رو بریم. خب ان یرزقنی طلب ساری که من امام منصور، با امامی که یاری شده است. این امام منصور کیه؟ این آیا وجود خارجی داره یا نداره؟ اون کسی که امام یا منصوره یک نفره در عالم و آقای امام زمان علیه السلام، چون یکی از القاب اون بزرگوار منصوره. خدای متعال در سوره اسراء میگوید ولا تقتلوا النفس التي حرم الله بالحق الا بالحق،
و من قتل مظلوما فقط جعلنا لولی سلطانا فلا یسرف فی القتل. خدا می فرماید که مردم رو بیهوده نکشید، بی جهت نکشید. هر کسی که مظلوم کشته بشه فقط جعلنا لولیه سلطانن، بر ولیش صاحب خون ما اختیار قرار میدیم، سلطه قرار میدیم. چه سلطه ای برای صاحب خون؟ صاحب خون میتونه قصاص کنه، بگه پدرم رو کشتی باید بکشه، حقش. دوم بگه نه پدرم رو نکشید، دیه شو بدید، اختیار با وارثه، با صاحب خونه. یا میتونه بگه عفش کردم. و من قتل مظلوما فقط جعلنا لولیه سلطانا فلا یسرف فی القتل، اسراف در قتلم نکنه. او اگر آمده با یک چاقو در یک دعوا زده رگین و بریده، اینم شما همون کار بکنید، قصاص همینه. درست. و الا شما ببرید اینو اسید بپاشید، بعد با شکنجه بکشید، بگید آقا قصاص، این قصاص درست نیست. فلا یسرف القتل انه کان منصورا، این ولی دم یاری میشه، قوه قضاییه، قوه نظامیه، قوه انتظامیه، اینو یاری میکنن، قاتل در اختیارش میذارن. ولی قاتل گردن کلفته، مگه کسی میتونه به او دسترسی پیدا کنه؟ این جوان ضعیف پدرشو کشتن، این یاری میشه، این ظاهر آیه است. ولی در روایت فرمود که من قتل مظلومن، مظلوم عالم آقا با عبدالله حسین است. من قتل مظلوما فقط جعلنا لولیه سلطانا، ما برای ولی او سلطانی قرار دادیم. ولیش کیه؟ ولی دمش آقا امام زمانه، سلطه داره، سلطه بر تمام عوالم وجود داره. ظاهر که میشه تمام قدرت ها سر تعظیم فرو میارن، سلاح‌های مدرن امروز عالم در مقابلش به کار گرفته نمیشه، همه تسلیمن. اما فلا یسرف فی القتل، اون معصومه، یک ذره در قتل ممکنه بنده با شما قیام کنیم برای خونخوانی امام حسین، درست؟ حالا در این خلال یه دونه موشک امام بخوره به یک جای منطقه‌ای، چهار تا پیرزن بیگناه، امام زمان این نیست دیگه، اسراف در قتل نداری، عین عدالته. بنابراین امام منصور امام زمانه، چون امام باقر فرمود المهدی منصور بالرب مؤید بالنصر، امام زمان که میاد منصوره. امام صادق فرمود یؤیده الله بثلاثه اجناد، خدای متعال حضرت مهدی را سه تا لشکر قرار میده. لشکرهای امام زمان کیا هستن؟ امام زمان از سلاح‌های امروزه اصلاً استفاده نمی‌کنه و خروجه به سیف که خروج رسول الله. حالا عقیده‌ها مختلف، ما اصرار نداریم، صدیقه‌ها نظرها مختلفه. خدمت کنم که امام زمان نیازی به کمک ما هم نداره که ما برای اون بزرگوار بخواهیم که آمادگی پیدا کنیم، ما به بیچارگی خودمون فکر کنیم. اون میاد فرمود یعیده الله به ثلاثه اجناد، اولین لشکر امام زمان ملائکه است، جبرئیل از سمت راست، میکائیل از سمت چپ، 70,000 ملک از پشت سرش، 70,000 ملک و روب امام، روبش در دلها میفته، هیچ کسی سراغ سلاح نمیره، سراغ این بمب های ایدروژنی و اتمی و موشک های دوربرد نمیره، اصلا حیرانی و سرگردانی به وجود میاد، همه منتظرن بگین آقا چی میگه. این آقا هم با همین افراد که میفرسته با قدرت الهی، این لشکر اول. دوم مؤمنین، فرمود خداوند به مؤمن اونقدر قدرت میده شمشیرشو بزنه به کوه، بمب اتم کوه رو نمیتونه منفجر کنه. خیلی جاها در لای کوها بمب اتم آزمایش بکنه، ولی شمشیر اصحاب امام زمان بزنه کوه متلاشی میشه، چه قدرتی است. ولی مؤمنون
سوم روب، این سه تا لشکر امام زمان. پس بنابراین منصور از القاب آقای امام زمان. میگیم آقا جان خدایا من از تو میخوام به من عنایت کنی، ان یرزقنی طلب سارک، حسین جان خون تو را خون خواهی کنم مع امام منصور. عرض کردم ما تو قسمت منفی نمیریم آجا آقای توکلی، اما شرط میکنه کدام امام منصور؟ من اهل بیت محمده، اون اهل بیتی که انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت وجود داره، معصوم باید بشه این کسی که خونخواه امام حسینه. یک، پس قسمت منفیش اصلا ما وارد نمیشیم. بعد میاییم فراز دیگه، فاسر الله الذي بل ان يرزقني طلب ساري و طلب ساركم مع امام هدى ناطق بالحق منكم، یعنی خدا روزی کند بر ما انتقام خون از امام حسین بگیریم. با کی؟ مع امامن، اولا امامتی داشته باشه از جانب خدا باشه، یک مهدی باشه هدایت کننده باشه. کسی که کاملا هدایت شده نیست نمیتونه کاملا هدایت کننده باشه. افمن یهدی الی الحق حق ان یتبع امن لا یهدی الا یهدا، اون کسی که خودش کاملا علم کامل نداره هدایت نشده او میتونه جهان را هدایت کنه؟ نه خیر، کسی باید هدایت کنه که تمام هدایت در او وجود داره، غیر از معصوم همه احتیاج به هدایت دارن، درسته؟ ولذا شرط میکنه در این زیارت جامع قوغاییست، این زیارت عاشورا که میگوید خدا روزی کند ان یرزقنی طلب ساریکم. الان بعضی ها ساریکم میخونن غلطه، این نسخه بدلها فرمودن یا اونطوری بخونید طلب سارکم یا ساری، یا ساری خون من، من خونی از ما ریخته شده، بله خون ما در کربلا ریخته شده به خاطر اینکه امام معصوم جان دینه، جان عالمه، ما هم ذره ای از این عالم هستیم، خون ما در کربلا ریخته شده، ما خونمون طلب شده است، اما با کی؟ مع امامن مهدی ناطق، چون ما امام صامت داریم و امام ناطق. مثلا در زمان امیرالمومنین چهار تا امام داشتیم، یکیش ناطق بود، سه تا دیگه صامت بودن، یعنی اون کسی که اجرای امامت را بکنه یک نفر. امیرالمومنین بود، امام حسن بود، امام حسین بود، امام زین العابدین بود، چهار تا امام، یکیش ناطق، ستاش صامته، اما ناطق مشهور او صامت مستور. بنابراین با امامی که مهدی باشد، ناطق به حق باشد، از آل محمد علیه السلام. از بس که این خون اهمیت داره جبران نمیشه مگر یک چنین انتقامی میشه. ولذا ازا ظهر المهدی، موقعی که حضرت مهدی ظاهر میشه انتقام خون امام حسین را میگیره. قتل زراری قتلت الحسین، اولاد قاتلین امام حسین را انتقام میگیره. زراری گفت که من به امام باقر گفتم که در قرآن میگوید که ولا تزر و وازرتون وزر اخرى، هیچ کسی گناه دیگری را به گردن نمیگیره. حضرت فرمود بله، اذا رضی قوم عن عمل قوم فهم شریکون له، کسی که راضی به فعال قومی بشه شریک جرمه. البته این مربوط به دوران امام زمان، مخصوص اون دورانه. اگر کسی الان هم بگه که آقا من قائل هستم که امام حسین علیه السلام
نباید میرفت، بر علیه خلیفه زمان امیرالمؤمنین بود، بالاخره ظاهرش خلیفه بود دیگه، معاویه و یزید، نباید خروج میکرد، خارجی بوده. این همون مثل قاتلین امام حسین. ولذا خونخواهی امام حسین به واسطه حجت خدا انجام میشود. اما این که میفرمایید دیگران، او یه بحث جداگانه است که ما از اول گفتیم که وارد نمیشیم. همین مقدار من سربسته عرض کنم آقای توکلی، خونخواهی امام حسین باید با دستور امام معصوم باشه. مگه امام زین العابدین نبود؟ چرا موقعی که میفرماید رحم الله مختارا فقد اخذ بسارنا و قتل قتلتنا و قسم المال بیننا؟ خب امام زین العابدین براش طلب رحمت میکنه، اونا بحثای جداگانه است. ولی بعد از امام زین العابدین آیا راه درست کیه؟ شما بفرمایید چیکار کنیم بعد از امام حسین به شهادت رسیده، بسم الله، روز نو، روزی از نو، باید کجا رفت؟ سراغ کی باید رفت غیر از حجت خدا؟ حجت خدا کیه؟ محمد حنفیه است؟ حجت خدا توابینه؟ حجت خدا مختاره؟ عرض کردم ما نفی نمی کنیم، چون امام زین العابدین فرمود اگر یک سیاه زنجی هم از دشمنان ما انتقام بگیره ما براش طلب رحمت میکنیم. او بحث جداگانه. اما از نظر قانون و معیار خونخواهی امام حسین، این خون اونقدر عظمت داره، برو ببین امام زین العابدین چیکار میکنه، تبعیت کن ازش. امام زین العابدین آمده فرهنگ سازی میکنه، جهالت ها را میزداید. و رضا ارتد الناس بعد از حسین، بعد از حسین همه مرتد شدن، چرا ایمان سراغ امام زین العابدین؟ حالا میخوام همین رو عرض کنم. از اون جایی که شخصیتی که به شهادت رسیده و کیفیت شهادت و یارانی که در کنار این شخصیت بزرگ به شهادت میرسن از بزرگان عالم هستند، خود امام حسین علیه السلام و یاران با وفای حضرت که مثال این یاران در هیچ کجای عالم و هیچ کجای تاریخ نمونه نداره. به استناد زیارت ناحیه مقدسه هم امام زمان میفرمان یا ابا عبدالله، شما رو که کشتن، تکبیر رو کشتن، تحلیل رو کشتن، اسلام رو کشتن، قرآن رو کشتن، احکام رو کشتن، نماز رو کشتن. بعضیا میگن امام حسین برای نماز کشته شد. اتفاقا امام حسین رو که کشتن، نماز رو هم کشتن به فرمایش بله. صریح آقا امام زمان عجل الله تعالی فرجه شد. لذا آنجایی که اسلام کشته میشود امروز ما ضرر کردیم. بله، ضررش به ما رسیده. بله، به ما رسیده. اگر احکام رو کشتند با کشته شدن حسین علیه السلام، ما ضرر میکنیم، تاریخ ضرر کرده، آیندگان پس از حسین ضرر کردن و متضرر شدند. اگر در زمان امام حسین، حسین رو که کشتند، قرآن رو کشتند، ما متضرر شدیم تا ظهور حضرت ولی عصر. وقتی حسین رو میکشند، دین رو میکشند، ما ضرر کردیم. لذا این هست که به نظرم میاد، اگر اشتباه میکنم کسی بفرمایید، چون تاریخ بعد از امام حسین علیه السلام، اسلام بعد از امام حسین علیه السلام به واسطه قتل امام حسین علیه السلام متضرر میشود، پس میطلبه که در طول تاریخ به فراخور زمان و مکان انتقام هایی گرفته بشه. حالا توابین که اصلا از اسمش مشخصه، توبه کنندگان بودن، اینا هدف و کارشون. قیام مختار رحمت الله علیه احتمال داره، خب چون تعییدات امیرالمؤمنین رو در کودکی داشت، رحمت و دعای امام زین العابدین، و این برسه تا برسه به امام زمان و طبیعتاً در آخرت هم خود خداوند کار رو انجام و انتقام رو انجام میده و خونخواهی رو. میخواستیم روزه بخونیم و روزه خونده بشه، اشاره میکنن یک دقیقه بیشتر فرصت نداریم. همین مقداری که شما خوندید، فرمود روز قیامت
فاطمه زهرا یک بار پیراهن خونین امام حسین رو میاره که انتقام خون باز گرفته نمیشه تا روز قیامت. بعد خطاب میرسه در قیامت که همه آماده بشن، سرا را پایین بندازن، خدا میخواد انتقام بگیره. بعضیا میگن خدا میخواد از نمرود، از شداد، از فرعون انتقام بگیره. ببینن دو تا بانو آمد، یکیش خدیجه کبراست، یکیش فاطمه زهرا. کسی مگه به اینا ظلم کرده که اینا آمدن خدا میخواد انتقام اینا رو بگیره؟ یه مرتبه میبینن جناب خدیجه از زیر چادرش محسن سخت شده نامورد، صدا میزند الهی به ای ذنب قتلت ازل موعودت صورت، خدای این محسن زهرای منو چه کشته. بعد فاطمه زهرا میاد از زیر چادرش سر بریده ابی عبدالله را میاره، صدا میزند خدایا به چه جرمی حسینم را کشتن؟ به اینم اکتفا نکردن، سر را بالای نیزه زدن، در میان شهرها گرداندن. السلام علیکم یا لبیت رسول الله و رحمت الله و برکات. قبول باشه زیارت ها و تشکر میکنم از این که ما را همراه بودید. وقت نداریم، شما را به خدای بزرگ میسپارم. شبهای آینده ما را همراهی کنید. یا علی، خدا نگهدار.